آخش میزه سر صدا کم شد. الان میتونیم یکم صحبت کنیم. یه عطسه کردم. چی؟ یه عطسه کردم. همین الان یه دونه عطسه کردی؟ گرفتیم بزرگوار، گرفتیم. خب ما جلو موتوریا رو گرفتیم. تقریبا یه 2 روزی میشه که اینجا اومدیم. پاتایا میگفتن جای کثیفیه ولی ما کثیفی ندیدیم. میگفتن جای بدبوییه که حق دارن میگن، به خاطر اینکه همینطور که میبینین فاضلابا یه مقدار نزدیکن به زمین، سطح زمین. روی همین حساب اینها یا دریچه هاشونه، به خاطر همین یه مقدار بدبوه ولی اونقدر مردمش مهربون، اسمایلی، خنده رو و پر انرژی هستن که این مسئله رو به راحتی کاور میکنه. الان هم میخوایم بریم یه رستوران ایرانی خوب که نزدیک هتلمونه، رستوران حاتم. درسته حسن؟ آره. حاتم خیلی خوشمزه‌ای داره. امروز حسن رفت هم غذا خورد هم برای من غذا گرفت. غذاش بد نبود. حاتم بود؟ حاتم بود. بعد مدیریت خیلی خوبی هم داره. مثل اینکه خیلی تحویل گرفتن و اینا. بعد همینجوری که داریم قدم میزنیم نزدیکه 50 متر تا 70 متر سمت راست باید بریم. این چیزی که من فهمیدم اینه که ما الان وسط خیابون هستیم و باید بریم تو پیاده رو. اون تابلوش رستوران حاتم، رستوران و سرویس حاتم انتهای کوچه. بریم ببینیم که چجوریه دیگه. ما از بس تو تهران جنگل توری این ور اون ور میریم، اینجا هم هی فکر میکنیم وسط خیابون بریم اوکیه، در صورتی که اینجوری نیست. این نکته که خیلی مهمه اینه که چپ و راست اینجا یه مقدار به هم ریخته است. یعنی به هم ریخته نیستش، نظم خاص خودش رو داره، فقط مثل انگلستان میمونه دیگه. یعنی دقیقاً از اون طرفی که فکر نمی‌کنی ماشین میاد دیگه. روی همین حساب ما وقتی از خیابون رد میشیم دو طرفمون رو نگاه میکنیم دیگه. حواسمون باید به موتورا هم باشه. البته اونا بیشتر رعایت میکنن تا ما. یه جایی من گیج زدم رفتم تو خیابون ولی خب اونا وایستادن برای من دیگه. از این بابت تا اتفاق خوبیه که اینجا سعی نمی‌کنن بکشنه. تو شهر خودت که قدم میزنی از همه طرف آدم میریزه سرت دیگه و داستان میشه. قبل از این رستوران حاتم یه دونه دیسکو هستش که آدم قلیون و اینا، شما اسمش یادم ولی تابلوش اینجا هست. آها. برای قلیون و چایی و یه ذره بریم اون سمتی تر که له نشیم زیر موتور و ماشین و اینا. ولی کلا خیلی بیشتر از ما ایرانی‌ها رعایت میکنن. خیلی که نه، خیلی کلا تو رعایتن. خانوماشون هم موتور سوارن، رانندگی‌هاشون هم بد نیست. در کل امروز نهار رفتیم رستوران حاتم، یه دونه قیمه و یه دونه شیشلیک خوردیم. یه پسر اونجا دیدیم آشنا در اومد، جیگرکی داره تو تهران سر. جدی؟ آره. پسرم میشناسی؟ آها. سلام علیکم. این موتور که ری کرده بود اومد. این خیلی خوبه. کلا ملت مهربانانه هستن. من برم اونور خیابون. اینجا چی میتونه باشه؟ پنجاب سویتس. یه عمارت شبیه عمارت هندیا زده، حالا پنجاب سویتس احتمالاً، ولی فکر نکنم پنجاب سویتس ساختمون بغلی هست، ولی خیلی هندی توری ساخته شده دیگه. نماش هم خیلی جالبه. حالا این خیابونه رو داریم میریم تا برسیم به اونجا ببینیم چه خبره دیگه. خب میپرسیم نهایتاً اگه باز نبود برمیگردیم میریم مکدونالد میزنیم دیگه. متاسفانه مکدونالدهای اینجا هم یه مقدار به همون سازگار نیست.
چند روز پشت سر هم که میخوری برات داستان میشه. ولی با این حال اینطور که ما فهمیدیم ویروس کرونا خیلی سایه ننداخته تو تایلند دیگه. اولندش که همه سعی میکنن رعایت بکنن. مرسی آقای موتور. اولندش که همه سعی میکنن رعایت بکنن. دومندش که خیلی افکت آنچنانی نداره به شرطی که خودت رعایت بیشتری بکنی. یعنی مثلا ماسک استفاده بکنی و ژل شستشوی دست دائما استفاده بکنی که بتونی همیشه بهداشتی باقی بمونی دیگه. اصلا خیلی دوره؟ آها. البته این خیابون رو انتخاب کردیم برای صحبت کردن به خاطر اینکه زمانی که تو واکینگ استریت قدم میزنی اونقدر حجم صدا زیاده که نمیشه زیاد صحبت کرد دیگه. خیلی آره تا تقریبا تا 4 و 5 صبح همینجوری میزنن و میکوبن و همین دیگه. یعنی کلا سر صدا زیاده. تا قبل از طلوع آفتاب فکر کنم سر صدا هست، پر از سر صدا هست. ما باز اومدیم وسط خیابون. بای دیفالت با این میکشیم وسط خیابون. نمیدونم اینجا سمت راستی اینجا انباره غذایی شده. آب و نوشابه و غذا تمام رستورانایی که با کسی که اینجا هستن همین اینجا کامل تنظیم. مواد خامش رو اینجا تهیه میکنن. تا 6 تا 7 باز دیگه میدن. آره ولی اینجا منطقه آروم پاتایاست دیگه، درسته؟ اینجا چه پس میشه پشت جزء مناطق بی سر و صدا و آروم پاتایا محسوب شد. البته به استثنای موتوری ها دیگه. از هر 10 تا موتوری که رد میشن یکیشون احتمالاً عشق سر و صدا هم دیگه. ولی خب تو تهران اینجوری نیست. از هر 10 تا 12 تاشون عشق سرعت و سر صدا و این حرفان توی تهران. ولی اینجا یه مقدار درصدش کمتره دیگه. بریم این رستوران رو ببینیم چطوره دیگه کیفیتش. فعلا خب خیلی ما بالاخره رسیدیم ولی خب اینجا مثل این که تعطیله. صندلی ها رو همه رو داده بالا. بپرسیم غذا میتونیم ببریم هتل چجوریه؟ یه سوال ازشون بپرس. ها؟ 11 زده؟ اوکی. اینجا رستوران حاتمه که البته تعطیله. ما میریم یه روز دیگه میایم به خاطر اینکه داداشم تعریف کرده که غذاش خیلی خوبه. پس ما میریم یه روز دیگه برمیگردیم. حیف شد که بسته بود. البته خیلی تایم بعدی هم هستش دیگه. ساعت من واسه نشان بدم ساعتمو. در واقع ساعت الان رأس ساعت 12 شبه و ما تازه هوس کردیم شام بخوریم و هیچی بدتر از این نیستش که برنامه‌ریزی درست آدم نداشته باشه. در هر صورت ما الان داریم برمیگردیم که یه مکدونالد بغل بکنیم، امشب رو سپری بکنیم تا یه روز دیگه پاشیم بیایم اینجا ببینیم غذاش چجوریه، منوش چجوریه، آدماش چجوریه و همین دیگه. فعلا خب این همون رستوران حاتمیه که دیشب اومدیم بسته بود. امروز تصمیم گرفتیم که بریم ببینیم توش چه خبره، غذا ایرانی خوبی داره یا نه. که البته داداشم که خیلی تعریف میکرد. حالا ما هم میخوایم امتحان بکنیم ببینیم چجوریه دیگه. بریم توش ببینیم قضیه از چه قراره. ولی اینطور که معلومه باید خیلی جای خوب و دنج و جذابی باشه. خب غذای خوشمزه اینجا هستش که همشون هم سلف سرویسن. حالا منم میخوام برای خودم بکشم. البته میتونیم از منو بگیریم، میتونیم سلف سرویس بگیریم دیگه. حالا ما ترجیحمون برای این بود که سلف سرویس بگیریم. برنج برداریم؟ غذا ایرانی تو کشور خارجی
خیلی اهمیت ویژه‌ای داره. چرا؟ چون که 2 بار 3 بار میتونی بری 2 بار 3 بار میتونی بری مکدونالد غذا بخوری، بعدش دیگه میزنه غذا زیر معدت وضعیت میشی. ما واقعا ترجیحمون بر اینه که از غذاهای دوست داشتنی ایرانی لذت ببریم. منم ترجیح میشم قیمه باشه بهتر، قیمه لپه. دنبال گوشت میگردم که البته تو کچ کمتر باشه بهتره دیگه. باشه اون رو یه بار دیگه نگاه بکنی. کوبیده میخواد؟ نه من قیمه میخورم، قیمه با مرغ میخورم. مرسی کوبیده نمیخوام. این مرغ دیگه درسته؟ اینم مرغه؟ فیله ماهی. فیله ماهیه این مرغه درسته؟ یکم شبیه پاچین درش آوردن مرغا رو، ولی اصلا هم خواستم یه سیب زمینی هم بردارم. ببخشید مرسی. نه پیاسچه داره؟ اینجا تقریبا سلف سرویس و همه چی عالی. ترتمیز، شسته رفته، دوست داشتنی، مناسب با ذائقه ما ایرانی. غذامو وردارم بذارم اینجا. چی داری برمی داری؟ ایدون پیاز فلفل من پیاز چه میخورم بیشتر. فلفلم همون تعداد اوکی. تو یازی پیاز میخورم. نه پیاز چه نداره؟ پیاز روی خب پیاز برمیدارم. لیمو هم اگه یه ذره برداری بد نیست. دیگه لیمو قبل چیز کنم بعدش. مرسی کافیه. آره اگه هست یه تیکه هم بردار. جانم ساری اینجا باید بشینیم. شما بردارم بشینم اینجا. این غذای امشبمونه. اون وریه ماهی این وریه مرغه. این از غذای امشبمونه. جای همتون خالی، جای مامان خالی. به نظرم چیز خوبی از آب در میاد. بعد از یه مدتی یه دل سیر لذت ببرید. راست اینجا کادرش هم خیلی کادر خوبیه، خیلی با احترام و دوست داشتنی هستن. کادر محترم، دوست داشتنی و همه چی عالی، همه چی خوب. خب ما بریم استارت غذامون رو بزنیم. فعلا غذای خوشمزه برای من این اسپرایت باشه. فعلا عالی، فوق‌العاده بود غذا. قربون شما مرسی. اتفاقا دارم معرفی میکنم به بچه‌ها که ببینن. مرسی. اینجا رستوران هاتن. اگه ممنون میشم اگه بگید. عزیزا این توی این کارتمون هم منو داریم
بله بوفمون هم که الان بوفه ملگری بله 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 اینا منوهامونه، زنگم بزنید براتون میاریم. این آدرس تایلندی، اینم شماره تلفن. هتل هم میارین غذا آره رو؟ آقا، براتون میاریم. دستتون در نکنه. خیلی متشکرم، ممنون، لطف کرد. غذاش فوق العاده. قرمه نوشابه خوردیم، سربگم ترک میخوره. غذاش فوق العاده. منو هم داره، بوفه هم داره، سلف سرویس هم میتونید غذا بخورید. توی این 2-3 تا رستورانی که رفتیم رستوران حاتم متفاوت ترینشون بود، یعنی اینکه خیلی خوب بود، غذاهاش به شدت غذاهاش عالی. مامانا رو آره اون رستورانایی که ما رفتیم البته یه ذره چیز بود، یعنی عربی ایرانی اینا بودن، غذای ایرانی داشتن ولی مثلا خودشون مثلا عرب بودن یا مثلا یه ذره فارسی صحبت میکردن. ولی اینجا کلا رستوران حاتم تو پاتایا قشنگ هم فارسی صحبت میکنن، هم غذاهای فوق العاده خوشمزه‌ای دارن. من که لذت بردم. اگه اومد اینجا پیشنهاد میکنم حتما این رستوران رو از دست ندید، به خاطر اینکه بعد 1-2 روز که KFC و مکدونالد و این غذاها رو میزنید دیگه دلتون غذای مامان پز میخواد. رستورانش فکر کنم یه جوری که اگه مشکل مثلا اینا پول کم بیارین و اینا منوش از ایران میتونی واسه این بنده خدا پول بفرستین به ایرانی، اینجا تبدیل کنه بهتون بده. آره پولم ترانسفر میکنن از تهران به تایلند و بالعکس برای ایرانی هست. برای ایرانی ها. ما که لذت بردیم، امیدوارم شما اومدین لذت ببرین تا بعد.